داریم فرود میایم، آماده ای؟ کمربند تو ببند، اینجا جاذبه داره، نور داره و حتی شاید حیات. نگاه کن، اینجا چه چیزایی داره؟ آب، یه دریاچه بزرگ زیر نور یه ستاره قرمز، آسمون بنفش، گیاهای تیره رنگ و بادی که بوی مواد شیمیایی عجیب میده. ولی اینجا زمین نیست. ما الان روی یه سیاره فراخورشیدی دیگه هستیم، یه دنیای واقعی 124 سال نوری دورتر از ما کشف شده توسط تلسکوپ فضایی جیمز وب. جایی که شاید، فقط شاید، یه زمانی یه چیزی مثل زندگی روی اون نفس کشیده باشه. کلی سیاره جدید کشف شدن، بعضیاشون یه خورشید دارن، بعضیاشون 3 تا و بعضیاشون انقدر نزدیک به ستاره‌شونن که دارن میجوشن. اما یه سری از سیارات فراخورشیدی هم هستن که تلسکوپ فضایی جیمز وب کشف کرده و خیلی شبیه به زمینمون و شاید بهتر از زمینمون باشه. قضاوتش با شما. حالا بیایید از روزای اول شروع کنیم، جایی که فهمیدیم فراتر از سامانه خورشیدی میتونه جایی برای زندگی وجود داشته باشه. بریم به سال 1984. اون موقع هیچ کس حتی تصورش رو نمی‌کرد که روزی بتونیم از سیاره‌هایی حرف بزنیم که نه تو منظومه شمسی مونن، نه حتی با چشم دیده میشن. ولی یه ستاره توی آسمون شب همه چیز رو عوض کرد. ستاره‌ای که با چشم غیر مسلح هم دیده میشن. دانشمندا متوجه یه چیز عجیب دورش شدن. یه صفحه از گرد و غبار، چیزی که فقط قبلاً دور خورشید خودمون دیده بودن. این یعنی چی؟ یعنی شاید اونجا سیاره‌ای در حال شکل گیریه. از اون لحظه به بعد فضا واقعاً مثل یه صندوقچه رازآلود شده بود. دانشمندا می‌خواستن بدونن علاوه بر سیارات سامانه خورشیدی خودمون، سیارات فراخورشیدی چجوری‌ان و چه ویژگی‌هایی دارن. و سال 1995 اولین سیاره فراخورشیدی کشف شد. پگاسی B51، یه غول گازی داغ چسبیده به ستارش، خیلی متفاوت تر از هر چیزی که فکر می‌کردیم. ولی اون لحظه یه چیز مهمتر از خود سیاره کشف شد. امید به این که ما تنها نیستیم. بعد از اون انگار در کهکشان باز شده بود. تلسکوپ‌ها یکی یکی رفتن فضا. هابل نگاه کرد، کپلر گوش داد و بالاخره جیمز وب شروع کرد به بو کشیدن. آره، درست شنیدی. بو کشیدن ترکیبات شیمیایی جو سیارات. حتی فکر کردن بهش هم خیلی جذابه. سیاراتی که ترکیبات شیمیایی متفاوتی دارن و الان توی دوران زندگی خودمون میتونیم اونها رو شناسایی کنیم و ببینیم چطور هستن و آیا میزبان حیات هستن یا نه. اما دیگه بریم سراغ اصل مطلب. حالا میخوایم ببینیم که تلسکوپ فضایی جیمز وب چه سیاراتی رو نگاه کرده که از زمین خودمون شاید بهتر باشن. سیاراتی که زمین دوم، سوم یا شاید هزارم باشن. بذار ازت یه سوال بپرسم. اگه یه روز بفهمی تو فاصله صدها سال نوری از زمین یه سیاره هست که شرایطش انقدر شبیه زمینه که ممکنه روش زندگی وجود داشته باشه، چه حسی پیدا میکنی؟ یه جور هیجان، یکم ترس و کلی سوال میکوبه به مغزت، درسته؟ خب این دقیقاً همون اتفاقیه که توی سال 2011 افتاد. وقتی دانشمندای ناسا اعلام کردن که یه سیاره عجیب و غریب به اسم کپلر 22b رو پیدا کردن. سیاره‌ای که خیلی از رسانه‌ها بهش میگفتن نخستین زمین دوم. ماجرای این کشف از سال 2009 شروع شد وقتی ناسا تلسکوپ فضایی کپلر رو به فضا فرستاد. کپلر یه شکارچی سیاره بود، ولی نه هر سیاره‌ای. کپلر دنبال سیاره‌هایی میگشت که خارج از سامانه خورشیدی هستند. بهشون میگیم سیارات فراخورشیدی. هدفش پیدا کردن سیاراتی که شاید قابل سکونت باشن. کپلر با یه تکنیک خیلی دقیق کار میکرد. روش ترانزیت یا گذر. یعنی تلسکوپ چشم دوخته بود به هزاران ستاره و منتظر میموند ببینه نور کدوم یکی از این ستاره ها کم و زیاد میشه. اگه یه سیاره از جلوی یه ستاره رد میشد، یه افت خیلی کوچیک توی نورش ایجاد میکرد. دقیقاً مثل اینکه یه پشه بیاد جلوی لامپ. افت نورش انقدر کوچیک بود که فقط یه تلسکوپ خیلی دقیق میتونست تشخیصش بده. کپلر دقیقاً همون تلسکوپ بود. این سیاره توی صورت فلکی سیگنوس حدود 620 سال نوری از ما فاصله داره. دوره یه ستاره‌ای به اسم کپلر 22 میگرده که تقریباً هم اندازه خورشید خودمونه. نه خیلی جوونه، نه خیلی پیر. و اون سیاره یه سیاره‌ایه که هر 290 روز یه دور کامل دور اون ستاره میزنه. خیلی شبیه به یک سال زمینی. ولی چیزی که همه رو شوکه کرد این بود که کپلر 22b
توی ناحیه قابل سکونت ستارش قرار داره. اصطلاح علمیش هست habitable zone، یعنی ناحیه‌ای که دما انقدر مناسبه که آب بتونه به صورت مایع روی سطح سیاره وجود داشته باشه. و خب همونطور که میدونید آب هم مایع حیاته. وقتی که اندازه‌گیری‌ها اومد همه شگفت زده شده بودن به خاطر اینکه ببینید کپلر 22b فقط 2.4 برابر زمین قطر داره، نه یه غول گازی مثل مشتریه، نه یه سنگ بیجون مثل عطارد، یه چیز بینابینی، ابرزمین. یه چیز دیگه هم هست، دمای سطحش اگر یه جو مثل زمین داشته باشه حدود 22 درجه سانتیگراده. آره، یه روز خنک بهاری تو شمال. فکر کن وسط کهکشان جایی هست با همچین دمایی، واقعا دیوونه کننده است. اما بذار یه لحظه از نگاه داستانی بهش نگاه کنیم. تصور کن دانشمندای ناسا شبانه روز داشتن داده ها رو بررسی می‌کردن. هر لحظه ممکن بود اشتباه از آب در بیاد. ولی وقتی تحلیل‌ها تایید شدن، اون لحظه یکی از بزرگترین یافته‌های علمی تاریخ ثبت شد. چون کپلر 22b نخستین سیاره‌ای بود که هم اندازه مناسبی داشت، هم تو ناحیه قابل سکونت بود و هم دور ستاره‌ای مشابه خورشید میگشت. برای اولین بار دیگه فقط در حد نظریه نمیگفتیم ممکنه زمین‌های دیگه‌ای وجود داشته باشه. الان یه نمونه واقعی داشتیم. اما یه لحظه صبر کن. ما هنوز دقیق نمیدونیم که سطحش چجوریه. آیا پوشیده از آبه و کلی اقیانوس داره یا نه خشکه؟ آیا یه جو غلیظ مثل زهره داره یا نه هیچ جوی نداره و هیچ حیاتی اونجا وجود نداره؟ اما به هر حال با استفاده از داده‌هایی که تا الان توسط تلسکوپ فضایی کپلر، جیمز وب و بقیه تلسکوپ‌ها به دست آوردیم، این شبیه سازی آماده شده که میتونید اون رو مشاهده کنید و لذت ببرید. اینجاست که تلسکوپ فضایی جیمز وب وارد بازی میشه. این تلسکوپ سال 2022 شروع به کار کرد و قراره با تجهیزات فوق‌العاده دقیقش بتونه جو این سیاره‌ها رو بررسی کنه، ترکیبشون رو بفهمه و حتی شاید نشانه‌هایی از حیات پیدا کنه. مثلا اگه متان یا اکسیژن زیادی پیدا بشه توی جو، میتونیم بگیم یه چیزی این وسط داره تنفس میکنه. راستی یه نکته جالب دیگه هم هست. بعضی دانشمندان معتقدن که چون این سیاره بزرگتر از زمینه، احتمالاً نیروی جاذبه‌اش هم بیشتره. یعنی اگه یه روز اونجا پا بذاری راه رفتن برات سخت‌تر میشه. انگار همیشه وزنه دستته، ولی شاید موجوداتی که اونجا باشن خودشونو با این شرایط وفق دادن. شاید استخوان‌های قوی‌تری دارن، شاید حرکاتشون کنتره، شاید شکلشون اصلا با هر چیزی ما تو زمین میشناسیم فرق داره. این نخستین کشفمون از زمین دوم بود، ولی باورتون نمیشه زمینای بهتری هم هستن که الان میخوایم با هم اونها رو ببینیم. اگه کپلر 22b اولین بارقه امید بود، کپلر 452b مثل اون لحظه‌ایه که بشر دستشو دراز کرد و حس کرد ممکنه واقعاً چیزی رو لمس کنه. یه سیاره که انگار دوقلوی بزرگتر و پیرتر زمینه. یه دنیای غریب ولی آشنا. سال 2015 بود که ناسا اعلام کرد یکی از شبیه‌ترین سیارات به زمین رو کشف کرده. کپلر 452b با حدود 1400 سال نوری فاصله توی صورت فلکی سیگنوس باعث شد جامعه علمی یه نفس عمیق بکشه و بگه داریم به جواب نزدیکتر میشیم. ولی بذار دقیق تر بگم چرا این سیاره خاصه. اول از همه ستاره‌ای که دورش میچرخه تقریباً هم اندازه، همدما و همسن خورشید خودمونه. در واقع فقط حدود 1.5 میلیارد سال پیرتره.
یعنی اگه بخوایم تشبیه کنیم مثل اینه که کپلر 452 همون ستارش دایی بزرگتر خورشیده و سیارش پسر عمه زمین. یادتون نره این شباهت‌ها خیلی مهمن به خاطر اینکه اگر بخوایم حیات روی یه سیاره رو بررسی بکنیم باید ببینیم که ستاره‌اش از چه نوعیه. آیا یه کوتوله قرمزه؟ آیا فاصله اون سیاره از اون ستاره به اندازه مناسب هست یا نه؟ دماش چطوره؟ و همه اینها خیلی مهمن. چیزی که این سیاره رو برامون قابل قبول کرده اینه که ستاره‌اش خیلی شبیه به ستاره خودمون یعنی خورشیده. خود سیاره حدود 60% بزرگتر از زمینه، یعنی یه ابرزمینه. از نظر جرم احتمالاً 5 برابر زمینه، پس جاذبه‌اش هم باید بیشتر باشه. اگه اونجا وایسی احتمالاً راه رفتن شبیه دویدن با کوله پشتی پر سنگه. ولی خب برای موجوداتی که اونجا رشد کردن اون جاذبه عادی حساب میشه. و نکته مهمتر، این سیاره هم توی ناحیه قابل سکونت ستاره‌اش قرار داره. یعنی فاصله‌ای داره که آب مایع میتونه روی سطحش بمونه. دقیقاً همون چیزی که برای شکل‌گیری زندگی لازم داریم. نه یخ زده است، نه پخته شده. آخرین اندازه‌گیری‌ها نشون میده که این سیاره احتمالاً 5% بیشتر از زمین انرژی از خورشیدش دریافت میکنه. یه چیزی شبیه به تابستونای مداوم که برای بعضیاتون میدونم عالیه. اما این انرژی یه معنی دیگه‌ای هم میتونه داشته باشه. از اونجایی که ستاره‌اش پیرتره، احتمال داره کپلر 452b کم کم وارد یه فاز گرمایی بشه. یعنی اگه تا حالا قابل سکونت بوده، شاید الان در آستانه تغییرات اقلیمی باشه. یه جورایی مثل آینده زمین خودمون ولی جلوتر. حالا سوال اصلی اینه، آیا اونجا حیات هست؟ خب هنوز نه تایید داریم نه رد. ما فقط ویژگی‌های مدار، اندازه و موقعیتش رو میدونیم. از جوش هیچی نمیدونیم. نمیدونیم آب داره یا نه، ولی چون این همه ویژگی مشابه داره، یکی از جدی‌ترین گزینه‌هاییه که میتونه میزبان حیات باشه. دانشمندا اسم قشنگی روش گذاشتن، پسر عموی پیرتر زمین، چون خیلی از ویژگی‌ها شبیه زمینه ولی احتمالاً 1 یا 2 میلیارد سال از ما جلوتره. حالا این جلوتر بودن میتونه خوب باشه یا خطرناک. تصور کن اونجا یه تمدن هوشمند وجود داشته باشه که به خاطر افزایش گرمای ستاره‌اش حالا توی بحران اقلیمیه. شاید تونسته باشه نجات پیدا کنه یا شاید هم نابود شده باشه. یا شاید داره دنبال یه سیاره جایگزین میگرده. درست همونطور که ما داریم دنبالش میگردیم. حالا باز تلسکوپ فضایی جیمز وب هم قراره بیشتر روی اون کار بکنه و اندازه‌گیری بکنه که متان، اکسیژن یا کربن دی اکسید اون چقدر است. و از این طریق ما متوجه بشیم که آیا اونجا میتونه حیات شکل گرفته باشه یا نه. ولی اگر شکل گرفته باشه، به نظرم بریم سراغ زمین بعدی که این یکی هم جذابه. کپلر 186f دوره ستاره کوتوله قرمز به اسم کپلر 186 میگرده که حدود 500 سال نوری از ما فاصله داره. این ستاره کوچکتر و سردتر از خورشید ماست، ولی نکته مهم اینه که سیارش توی ناحیه قابل سکونت اون ستاره قرار داره. یعنی چی؟ یعنی فاصلش با ستارش اونقدری مناسبه که ممکنه آب مایع روی سطحش وجود داشته باشه و همونطور که میدونی آب مایع یعنی احتمال حیات. نکته جالب دیگه اینه که ستارش یه کوتوله قرمزه، نورش کم نوره و ته رنگ قرمز داره. یعنی اگه یه روز روی سطح کپلر 186f باشی، همه چی ممکنه یه نور گرگومیش دائم داشته باشه. مثل یه غروب طولانی که هیچ وقت شب نمیشه. نه آفتاب مستقیم داریم نه تاریکی کامل. از نظر مدت زمان گردش کپلر 186f هر 130 روز یه بار به دور ستارش میگرده. یعنی سالش از زمین کوتاه‌تره و اگه جو شبیه زمین باشه، دماش میتونه برای داشتن آب مایع مناسب باشه. اما برسیم به ماجرای کشفش. کپلر از روش معروفش یعنی ترانزیت یا گذر استفاده کرد. اونقدر به نور ستاره خیره موند که فهمید یه چیزی داره به صورت دوره‌ای جلوی این نور رو میگیره. با بررسی این افت‌های نوری دانشمندا فهمیدن که یه سیاره در کاره. بعدش هم اندازش رو محاسبه کردن و دیدن این یکی تقریباً هم اندازه زمینه. یادتون نره این کشف خیلی مهمه، به خاطر اینکه سیاراتی که ازشون حرف زدیم تا الان یا از زمین بزرگتر بودن یا دماشون یه خورده بیشتر بود، ولی این یکی هم دماش مناسبه، هم اندازه زمینه و هم توی ناحیه قابل سکونت ستارش قرار داره. همین احتمال که این سیاره یعنی کپلر 186f توش احتمال آب داره یکی از داغ‌ترین کاندیداهاست برای زمین دوم. حالا دوست دارید اونجا زندگی کنید؟
این سیاره توی سال 2015 توسط تلسکوپ فضایی کپلر کشف شد. همون تلسکوپی که کارش شکار کردن دنیاهای دور از سامانه خورشیدیه. ولی چیزی که کپلر 442b رو خواست کرد فقط این نبود که یه سیاره فراخورشیدی دیگه است. نه، این سیاره از همون اول یه حس خاصی به دانشمندا داد. این یکی ممکنه خونه باشه. کپلر 442b فقط حدود 30% بزرگتر از زمینه، یعنی نه اونقدر گنده است که مثل مشتری باشه، نه اونقدر کوچیک که بی جو و بی جون باشه. یه اندازه تقریباً ایدئال برای اینکه جو داشته باشه، فشار سطح مناسب باشه و بتونه آب مایع رو نگه داره. این سیاره دور یه ستاره کوتوله نارنجی میگرده که حدود 1200 سال نوری از ما فاصله داره. این ستاره از خورشید ما کوچیک‌تره، کم نورتره ولی خیلی پایدارتره. یعنی خبری از انفجارهای سطحی شدید و گرمای کشنده نیست. یه انرژی آروم و متعادل. و نکته مهم اینه، این سیاره دقیقاً توی ناحیه قابل سکونت اون ستاره قرار داره. نه زیادی دوره که یخ بزنه، نه زیادی نزدیک که بپزه. درست وسط اون منطقه طلایی که آب مایع ممکنه روی سطحش جاری باشه. یه نکته رو دقت کردید، سیاراتی که بهتون نشون دادم توی شبیه‌سازی‌های ناسا معمولاً نزدیک به اون خط یا ناحیه قابل سکونت قرار دارن. چیزی که من دارم میگم داده‌های جدیدیه که به دست اومده و چیزی که توی اون شبیه‌سازی می‌بینی چند سال قبل‌تر رو داره نشون میده. پس مطمئن باشید که توی ناحیه قابل سکونت هست و میتونید اونجا سفر کنید. اما یکی دیگه از سیاراتی که این دفعه تلسکوپ فضایی جیمز وب مستقیما اون رو دیده و ترکیبات اون رو بررسی کرده و یه سری نتیجه خیلی جذاب برای ما آورده، سیاره‌ایه که الان میخوام بهتون معرفی کنم. K2-18b حدود 124 سال نوری از ما فاصله داره و دور یه ستاره کوتوله قرمز به اسم K2-18 میگرده. حدود 8.6 برابر جرم زمین و 2.6 برابر شعاع زمین رو داره. یعنی نه یه زمین دوم، نه یه غول گازی مثل مشتری، بلکه یه چیزی بین این دوتا. دانشمندا به این نوع سیاره‌ها میگن جهان‌هایی که اقیانوس‌های عمیق و جو غنی از هیدروژن دارن. حالا برسیم به قسمت هیجان انگیز ماجرا. در سال 2023 تلسکوپ فضایی جیمز وب موفق شد متان و دی اکسید کربن رو در جو این سیاره شناسایی کنه. این ترکیبات کربندار میتونن نشونه‌هایی از فرآیندهای زیستی باشن، ولی هنوز کافی نیستن تا بگیم حیات وجود داره. اما در آوریل سال 2025 تیمی از دانشگاه کمبریج به رهبری دکتر مادوسودان با استفاده از داده‌های جیمز وب دیمتیل سولفید و دیمتیل دیسولفید رو در جو این سیاره شناسایی کردند. روی زمین این ترکیبات فقط توسط موجودات زنده مثل فیتوپلانکتون‌های دریایی تولید میشن. احتمال وجود این ترکیبات در جو این سیاره حدود 99.7% برآورد شده. البته این به معنی کشف قطعی حیات نیست. دانشمندا تأکید میکنن که باید تحقیقات بیشتری انجام بشه تا مطمئن بشیم این ترکیبات واقعا از منابع زیستی میان یا نه. برخی دانشمندان هم معتقدن که این سیاره ممکنه یه مینی نپتون با جو غنی از گاز باشه و سطح قابل سکونتی نداشته باشه. اما اگه فرض کنیم که K2-18b واقعا یه جهان با اقیانوس‌های عمیق و جو مناسب برای حیات باشه، اون وقت ممکنه میزبان نوعی از حیات میکروبی باشه. موجوداتی ساده اما زنده. در نهایت K2-18b یکی از امیدوار کننده ترین کاندیداها برای کشف حیات فرازمینیه. کشف ترکیباتی که گفتم در جو این سیاره گامی بزرگ در مسیر پاسخ به یکی از بزرگترین سوالات بشریه. آیا ما تنها هستیم؟ کشف‌های تلسکوپ‌های فضایی مثل کپلر و تلسکوپ فضایی جیمز وب فقط به جو و سطح این سیارات ختم نمیشه. ما اونقدر پیشرفت کردیم که الان میتونیم حدس بزنیم شاید یه سری از سیارات توی دل خودشون، یعنی زیر سطحشون، آب‌های زیرسطحی داشته باشن و این خیلی جذابه. این یکی سیارات از همون نوع سیاراته که به نظر میرسه توی شبیه‌سازی که میبینید خیلی خشکه ولی زیرش پر از آبه. LHS 1114b در سال 2017 کشف شد و حدود 48 سال نوری از ما فاصله داره. این سیاره حدود 1.7 برابر شعاع زمین و 5.6 برابر جرم زمین رو داره. در ابتدا تصور میشد که این سیاره یه مینی نپتون با جو غنی از هیدروژن باشه، اما
مشاهدات جدید نشون میده که ممکنه یه دنیای آبی با جو غنی از نیتروژن باشه. اخیراً تلسکوپ فضایی جیمز وب با استفاده از طیف سنجی عبوری داده‌هایی از جو این سیاره جمع‌آوری کرد. تحلیل این داده‌ها نشون داد که این سیاره ممکنه دارای جو نیتروژن دار باشه، مشابه جو زمین. همچنین چگالی کمتر از حد انتظار برای یک سیاره سنگی نشون میده که ممکنه 9 تا 19% از جرم این سیاره از آب تشکیل شده باشه. مدل‌های فعلی نشون میدن که این سیاره ممکنه یه سیاره یخی باشه با اقیانوسی مایع در نقطه زیر سطحش، جایی که همیشه رو به ستاره‌شه. این ناحیه ممکنه دمای حدود 20 درجه سانتیگراد داشته باشه که برای وجود آب مایع مناسبه. ستاره میزبان این سیاره یک کوتوله قرمز کم نور و بسیار آرامه. این ویژگی باعث میشه که جو سیاره در برابر پرتوهای مضر محافظت بشه و احتمال حفظ جو در طول زمان افزایش پیدا کنه. تا الان داشتیم جایی دنبال حیات میگشتیم که فراتر از 100 سال نوری از ما فاصله داشتن، اما حالا میخوام بهتون 7 سیاره معرفی کنم که فقط 40 سال نوری از ما فاصله دارن. فکر میکنم میدونید درباره چی دارم صحبت میکنم، چیزی که توی سال 2017 خیلی سر و صدا به پا کرد، اما داده‌های جدید تلسکوپ فضایی جیمز وب به ما چیزهای جدیدی نشون داد که میخوام این رو ببینید حتما. ماجرا از یه رصدخونه کوچیک توی شیلی شروع شد. اسمش تراپیس بود. یه تلسکوپ نسبتاً ساده اما با یه مأموریت جاه طلبانه. پیدا کردن سیاره‌هایی که میتونن شبیه زمین باشن. سال 2015 یه تیم از دانشمندای بلژیکی به رهبری مایکل ژیون مشغول رصد یه ستاره کوتوله فوق سرد بودن. اما چیزی که دیدن انتظارش رو نداشتن. نور ستاره هر چند وقت یه بار یه افت کوچولو پیدا می‌کرد. نه خیلی زیاد اما منظم. انگار یه چیزی یا چیزهایی مرتباً از جلوی ستاره رد می‌شد و اون چیزها سیاره بودن. اول فکر می‌کردن 2 تا یا نهایتاً 3 تا باشن. اما وقتی داده‌ها بیشتر بررسی شد و ناسا با تلسکوپ فضایی اسپیتزر وارد ماجرا شد، تعداد سیاره‌ها بیشتر و بیشتر شد تا جایی که در سال 2017 ناسا یه خبر رسمی منتشر کرد که دنیای نجوم رو منفجر کرد. منظومه تراپیس-1 دارای 7 سیاره فراخورشیدی با اندازه‌های تقریباً برابر با زمینه. و جالبتر این که 3 تا از این سیاره‌ها توی ناحیه قابل سکونت ستاره‌شون هستن. یعنی دمای سطحشون احتمالاً اونقدر مناسب هست که آب مایع وجود داشته باشه. تراپیس-1b نزدیکترین سیاره به ستاره است. فاصلش از ستاره اونقدری کمه که 1 سال کامل براش فقط 1.5 روز طول میکشه. دمای سطحش احتمالاً خیلی زیاده، شاید مثل عطارد خودمون. اگه جو داشته باشه احتمالاً خیلی نازکه یا به کلی از بین رفته. تراپیس-1c یه کوچولو دورتر از B اما هنوز خیلی داغه. سطحش احتمالاً صخره‌ای و سنگیه و دماش به قدریه که شاید فقط در سایه یا نواحی خاصی شرایط بهتر باشه. این 2 تا سیاره احتمالاً خیلی مهم نیستن برای سکونت، اما برای درک تعاملات بین سیارات و ستاره‌شون فوق‌العاده‌ن. تراپیس-1d نخستین سیاره‌ایه که وارد ناحیه قابل سکونت میشه. دمای سطحش ممکنه شبیه زمین باشه، مخصوصاً اگه جو داشته باشه که بتونه گرما رو حفظ یا پخش کنه. بعضی شبیه‌سازی‌ها میگن که ممکنه اقیانوس داشته باشه. تازه طول روز و شبش خیلی خاصه. یه طرف همیشه روزه، یه طرف همیشه شب. یعنی اگه جایی برای زندگی باشه احتمالاً توی حلقه گرگومیش بین این 2 ناحیه است. تراپیس-1e ستاره نمایشمونه. این سیاره از نظر اندازه و چگالی از همشون به زمین شبیه تره. اگه بخوایم یه کاندیدای واقعی برای مهاجرت بین سیاره‌ای پیدا کنیم، ای قوی ترین گزینه است. دمای مناسب، چگالی مشابه زمین، احتمال داشتن آب مایع، خیلی‌ها بهش میگن زمین دوم. تراپیس-1f فاصلش بیشتره، یعنی سردتره، اما اگه جو ضخیم داشته باشه میتونه گرما رو حفظ کنه. دانشمندا هنوز مطمئن نیستن، ولی بعضی داده‌ها نشون میده که ممکنه یخزده نباشه. شاید یه دنیای یخی باشه با اقیانوس‌های زیرسطحی، مثل قمر اروپا در سامانه خورشیدی خودمون. تراپیس-1g تقریباً بزرگترین سیاره منظومه است.
اگه جو داشته باشه ممکنه شرایط شبیه مریخ یا حتی زمین باشه، البته با تفاوت‌هایی. برخی مدل‌ها پیش بینی می‌کنن که ترکیب جوی متعادلی داشته باشه. از اون سیاره هاست که یه تیم کامل علمی روش زوم کرده. TRAPPIST 1H آخرین سیاره. اونقدر دوره که احتمالاً سطحش یخزده است، اما هنوز حذف نشده از لیست گزینه‌های قابل بررسی. چون حتی توی یخ هم ممکنه زندگی‌های خاص شکل گرفته باشن، به خصوص اگه هسته سیاره هنوز گرم باشه و فعالیت داخلی داشته باشه. حالا پس از سالها که تلسکوپ فضایی جیمز وب پرتاب شد، اومد اونها رو نگاه کرد و بررسی کرد و یه سری خبرهای فوق‌العاده برای ما آورد که بعضیاشون ناامید کننده است. تراپیست وان بی و وان سی رو وقتی نگاه کرد، دید که جو ضخیمی ندارن یا اگر هم جو داشته باشن خیلی خیلی رقیقه. بنابراین گزینه مناسبی برای حیات نیستن. و تراپیست وان ای رو هم با دقت نگاه کرد. اگه یادتون باشه مهمترین کاندید ما توی این سامانه برای قابل سکونت بودن بود و متاسفانه جو خیلی خیلی ضخیمی توی اون پیدا نکرد. این یعنی شاید مثل زهره جو ضخیمی نداشته باشه و شاید مثل مریخ جو خیلی خیلی رقیقی نداشته باشه. معلوم نیست. تلسکوپ فضایی جیمز وب به دنبال اوزون، اکسیژن و دی اکسید کربن گشت، اما به مقدار کافی اون رو در این سیاره پیدا نکرد. حالا باید دنبال حیات توی سیارات فراخورشیدی بگردیم. اما یادتون نره توی سیارات سامانه خورشیدی خودمون هم احتمال حیات وجود داره، حتی توی قمرهاش. اینجا میتونید اونها رو ببینید.